جماعتی تصریح کردن که مفطر نیست، منم برداشتم همینه. عربی بهش بخاخ میگن. این طرف ریه میره، طرف شش میره، طرف مجرای نفس میره، طرف معده نمیره. وقت نه اکل و شرب صدق میکنه، نه در جایی که نیم قطره آب به بلعه یا نصف یک برنج به بلعه که اجماع هست بر این که مفطره، نه اون شاملش میشه. وقت از عدم افطار. غالبا هم متأخرین پذیرفتن، گفتن حروف حلق که شیشتاست اولش از طرف بیرون خاءه، لذا عربه داره اگه به مخرج خاء نرسیده از بالا اشکال نداره، اگه به مخرج خاء رسید چون این اول حلقه و خلقه، لذا گفتن غرغره اشکال داره چون غرغره از محل خاء پایین تر میره. اما اگه غرغره کرد و نبلعید و برگردوند به حساب یک بحث علمی، معلوم نیست اشکال داشته باشه.